سلام خانم جبار زادگان. سلام، بفرمایید. شما مادر فرهادی؟ بله. رنگ درخواست آزادی ما خوندن. خب به سلامتی، چشمتون روشن باشه انشالله. من فرخنده جبارزادگان هستم، متولد 1332، متولد تبریز. یه خانواده معمولی بودیم، سنتی بودن، مذهبی بودن، ولی نه مذهبی دگم. محدودیت‌های خاصی نداشتیم، مرد سالاری نداشتیم، آزاد بزرگ شدیم. من بعد از دیپلم رفتم خارج از کشور، ولی خب وسطاش پشیمون شده بودم. یعنی وقتی که هواپیما بلند شد من فکر کردم که انگار که کنده شدم، ولی واقعا آدمی نبودم که بتونم بمونم. بعد از 3 سال مجبور شدم برگردم. بعد از 8 ماه ازدواج کردم، بعدم که انقلاب شد. بعد از انقلاب میتونستیم بریم خانوادگی، ولی باز هم نمیتونستم ترک کنم. یعنی خاک ایران برای من یه چیز دیگه بود. موندگار شدیم و 3 تا بچه و 1 دختر و 2 تا پسر. اردیبهشت 82 همسرم رو از دست دادم. پسر آخری من تازه آخرای دبیرستان بود. پسر بزرگم باید میرفت آلمان ادامه تحصیل. دخترم تقریبا سال آخر دانشکده هنرهای زیبا بود و اونم داشت فرانسه میخوند بره برای ادامه تحصیل فرانسه. و همه اینا یه دفعه عوض شد، اصلا همه چی تغییر کرد. پسرم نرفت، گفت یا همه یا هیچ کس. دخترم هم دیگه تا پایان نامه‌شو بگیره اینا، اونم باز تصمیمشو عوض کرد. دیدم که اینا انگار درگیر من شدن و دیگه وقت افسردگی نبود. من چاره‌ای نداشتم جز اینکه خودم رو با اون چیزی که دوست داشتم مشغول کنم و شروع کردم فعالیت کردم. نمیتونم بغلت نکنم. سلام. چطوری؟ چه بزرگ شده دخترم. ببین اونجوری این چسبی اینا، ببین کدوم یکی که دوست داری نشون بده. وقتی که با این بچه‌ها شروع کردم یه دغدغه‌هایی داشتم که دقیقاً رو همونا فوکوس کردم. یکی بچه‌های زیر 18 سال بودن و یکی هم خب حقوق زنان بود که چه حقایی از زنان توی جامعه ضایع میشه و اینا نمیدونن این حقشون چیه. یکی حضانت بچه، نداشتن حق طلاق، به خصوص حق این که زن از زمین ارث نمیبره و این یکی از مهمترین چیزایی بود که شاید توی شهرهای بزرگ این به چشم نیاد، ولی زمانی که زلزله رودبار پیش اومد نگاه کردن دیدن که این اتفاقی که میفته خب از یه خانواده یه زنی باقی مونده بود با یه خونه‌ای که آوار شده بود و این زن هیچ حق و حقوقی نداشت، چون موقعی از زمین ارث میبره زن که توش درخت وجود داشته باشه. این زمان دست تنها بدون هیچ سرمایه چی کار باید میکرد؟ اون زمان خوشبختانه تونستن این ماده رو تصریف کنن که زن میتونه از زمین ارث ببره و این خیلی موفقیت بزرگی بود. گروهی که برای جلب رضایت میریم 3 تا خانومیم، 3 تا مادریم. نه ریش سفید بودیم نه آدم خیلی بزرگی بودیم که مثلا سنمون اونقدر زیاد نبود که قبلا این کار کرده باشیم، ولی کودکانی که زیر 18 سال مرتکب جرمی می شدن و این بچه ها می رفتن توی کانون اصلاح تربیت و می موندن تا سن بالای 18 سال و 18 سالشون که تموم می شد
اینا رو میفرستادن دیگه، باید میرفتن زندان بزرگسالا، چون اینا حکم قصاص گرفته بودن و حکمشون اجرا میشد. وقتی که میفرستین کانون اصلاح تربیت، اصلاح بشن، تربیت بشن که چی؟ بعد بیان حکمشون اجرا بشه. خب ما تا اصلاح قانون اعدام زیر 18 سال رو تونستیم پیگیری کنیم که همون شد بعدش ماده 91 که الان اعمال میشه و اغلب بچهای زیر 18 سال حکم قصاص نمیگیرن، فقط یک تبصره توش اعمال کردن. نظر قاضی در اصل. خب این باز اینجا یه روزنه‌ایه که هنوز باقی مونده، ولی به هر حال خیلی خوبه که حداقل خانواده بتونن رضایت بدن. از تو من منتظرم، چجوری میکنم؟ آقا من از تو منتظرم. گریه نکن، نمیخواد بری. ورود به جلب رضایت، چند تا نکته رو باید هر کسی که میره این کار میکنه باید رعایت کنه، چه خانواده زندانی چه اون کسی که داره میره رضایت بگیره. نباید فکر کنن که ما الان میریم، همین الان با اینا میشیم 4 ساعت صحبت میکنیم و میایم میگیم تموم شد، رضایت دادن. اصلا این غیر ممکن. فقط در یک حالتی که شما طرف رو میذارین توی به قول معروف تو آنپاس، انگار سرشون آوار میشین و هیچ فرصتی نمیدین اونا صحبت کنن، و به خصوص خانواده های مذهبی رو میرن از طریق اینکه اگر نبخشین چه اتفاقاتی برای شما میفته. نه، اگه اینو نبخشن چه اتفاقی براشون نمیفته. اون اتفاقی که براشون میفته اینه که فقط خودشون تو عذاب وجدان میفتن. در صورتی که شما وقتی میرین با یه خانواده‌ای صحبت میکنین، جلسه اول فقط باید گوش بکنید و فقط حق رو به اونا بدین. خب مسلما حق با اوناست، چون من دیدم این حالت رو که خانواده‌ای رو تو این معذوریت قرار داده بودن و طرف مقابل که رفته رضایت بگیره یه چیزی میندازه، یا اون خودش یه رقم نجومی رو میگه که فقط خلاص بشه و اون رقم نجومی میشه پایه. ببینید خب ما پرونده‌ای داشتیم که خب تو روستاهای شهرستان‌هایی بود که رفتیم که واقعا ما هیچی نمیگفتیم، فقط میگفتیم بذارین حرف بزنن. اینا حرف نمیزدن، اینا فقط داد میزدن، فقط فریاد میکشیدن، ولی در نهایت همین آدما رضایت دادن. سلام آقا فرهاد. سلام. رسیدم به خیر. خدا صد در این دنیا صد در آخرت بهتون بده. اونایی رو که ما رفتیم برای گرفتن رضایت، میتونم بگم 70%شون به نتیجه رسید. ولی ببینیم وقتی پرونده‌ای رو سالها ادامه میدید و به هر حال در نهایت انجام نمیشه، خب یکی از یعنی تا مدت‌ها طول میکشه تا واقعا آدم ریکاوری بشه. به خصوص تو این چند سال اخیر یه جاهایی میشه که میگم نه اصلا دیگه ول کنی، ولی به محض اینکه دوباره یه تلفن میشه میبینم که دارم صحبت میکنم، دارم دادنامه میگیرم. ببینید شما تا به یه چیزی اعتقاد نداشته باشید نمیتونید اون کار انجام بدید، یعنی نمیتونید رو اون کار بمونید. خیلی کسا اومدن با ما این کار انجام بدن ولی نتونستن بمونن. نهایت 1 سال 2 سال 4 تا پرونده یه چیزیه که نمیتونم ولش کنم و واقعا چرا گاهی واقعا دلم میخواد ولش کنم. سلام، چی شد خانم جبارزادگان؟ والا اونجا که شروع بود جلسه داشتم ولی بابای نصرم فعلا نمیخواد بهش وکالت بده. اگر موازی با اینا از اون ور رو بچه‌ها کار نشه هیچ اتفاق خاصی نمیفته. چرا؟ برای اینکه موازی با ما هیچ کس کاری انجام نمیده که کنترل خشم توی بچه‌ها، به خصوص ما داریم رو بچه‌ها بیشتر کار میکنیم، کنترل خشم روی بچه‌ها کمتر بشه. تو کدوم نظام آموزشی این اتفاق افتاده؟ ما اینجاییم که شما به حقتون برسید و الا بر ما چه فرق میکنه؟ من نه شما رو میشناختیم نه اونا رو میشناختیم. الان 6 باره اومدیم اینجا رفتیم که چی؟ الان مسئله‌مون اینه که
مسئله خود شما حل بشه تموم شه بره پی کار شما به اون چه کار داری؟ مدل زندگی من خیلی پارو پا انداختن نیست. هنوز اون حس 70 سالگی رو ندارم. یعنی برای من اصلا غیر قابل تصوره که یه روزی بشینم تو خونه پارو پام بندازم و ندونم که چی کار باید بکنم. خوش اومدی به بیرون. آزادیت مبارک. انشالله که آینده روشنی داشته باشی. من همیشه فکر میکردم که دین آدم ها انسانیت آدم هاست و خب انسانیت بالاخره بخششه دیگه. میدونیم بخشش همیشه آدم آروم میکنه. بعد 8 سال دیروز از زندان آزاد شدم. پس از 26 سال نور امید در زندگی من تابیدن گرفت. انشالله که با کمک شما زندانی‌های دیگر آزاد بشن.